این 14 نفر کلهم نور واحد. اگر یه بیانی را وجود مبارک حضرت امیر فرمود، همون بیان را وجود مبارک حضرت حجت هم دارد دیگه. چون اگه ما خواستیم ببینیم منطق حضرت حجت سلام الله علیه چیه، اگر فرمایش حضرت امیر داشته باشیم میفهمیم که وجود مبارک ولی اصلا چی میخواد بفرماید. وجود مبارک حضرت امیر فرمود مردانی تربیت میشوند که اینها آمنون مطمئنون یسقون کأسا لا لغو ولا تأثیم اولئک شیعتنا و احبتنا و منا و معنا شوقا الی لقائه. این علی است. میگه دلم میخواد شیعیانمو ببینم. خب این حرف امام زمان هم هست دیگه. حضرت میکشد میگه ای کاش من شیعیانم میدیدم، دوستانم میدیدم. طالب شدن، روحانی شدن، عادل شدن این کف انسانیت است. ولی شدن این راه است. خب وقتی امیرالمؤمنین صریحاً میگوید من مشتاق شیعیانم، این کم حرف. ما به جای برسیم که امام زمان بگوید من مشتاق دیدن فلان کسم، این راه بازه. نه امام باید باشد نه امام زاده. یه طلبه ساده میتواند با اخلاص موحدانه ولوی و نبوی و علوی و فاطمی بودنش این راه رو بره.